مسئله دریای یا دریاچه خزره. واقعا چقدر انسان متأثر میشه که اینها همه چیز این مملکت رو دارن به حراج میذارن. نمیدونم تا کی اینها قصد دارن با سرنوشت و آینده این ملت و این مملکت بازی بکنند. من این فاجعه رو به ملت ایران تسلیت میگم، برای اینکه جای تسلیت داره که آدم همه چیز مملکت، ببینید آب مملکت، جنگل مملکت، زمین مملکت، خاک مملکت، همه چیز اینها به ثمن بخش واگذار کردند و فقط به خاطر اینکه چند روز بیشتر حکومت بکنند چنین بذل بخشش‌هایی میکنند. امیدوارم که مردم روزی به حقوق خود برسن و من به عنوان یک ایرانی اعلام میکنم هر قراردادی که این حکومت با هر دولتی در مورد سرزمین ایران منعقد بکنه از نظر ملت ایران ارزش حقوقی و قضایی نخواهد داشت. و سلام.